وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. जरियान को सूरह मुबारक आल इमरान आया नंबर 19 तुरुकी कले विलादत जनाब हज़रत मसीह बारियानो गुफ्ते بود. حضرت مسیح فیقوی نفس ولادت بو معجزه و دون حضرت مسیح است چو زیزی التمسنا مکالمه باید کو قرآن یک معجزه الهی و دونی طرف لاشاره بس کسل مولد و یکلم الناس فی المهدی و کهلا و من الصالحین و یکلم الناس دی مولود پو خدای دون لوجی این زیز دنیا آخرت و دکنه دی مولود بی صفت چیزی دوین یکلم الناس بشر لا دی انسان لقوس سپیرت آنچین دوان فی المهد یه هوارت سمبیان یاد بی واخلا دی شواخص بی که خوب شواخصی که سمبیان یاد بی واخلا فسیح سپیرت آماید کو یو خارق العاده این و دی معجزه آمیزین معجزه این و دونا و کهلا و من الصالحین حضرت سرما سونسنم دی مکالمه پو دیانا مکالمه نا پو ادامه لوشین چونکه عیسی فیقوز سمبیان اینی عبدالله آتانی الکتاب کسان مزده ما خدای بنده این زیست پس مسلم در مسیحین لا تیک بسی چوز کی ما خدای بنده این پس کنده ما خدای بو چونچی پنان چونچی اردست یخصه مکر چی ما خدای بنده این دونا آتانی الکتاب نی که کتاب نازل شدی نازل سونسه ما پیغمبر این خب که حالت سرما سونسه نایان دی حالت بگه کی نا خدای رسول در رسالت کو ابلاغ بین چیک جوس ساج نه بو یک از نکات چیک دی این کی مهدو که انسان لا حالت تغییر شد سونسه شو دیگه جوان دیگه سرما شد خب مسلم سونسه شو دیگه جوان دیگه سرما شد بود یک صفت چیک این ممکن نه تعلق بی ممکنات نه دیو خداوند عالم الزال بیور بی صفات من شانه کلن تفکر مسیحی کی حضرت اب و ام و اغنوم سلاسی بحثون ترابیتن ادون لردیه کاملا دی آیان اشاره چشسون و یکلم الناس من لمکالمه بچازیم دی مولود بوز فی المهدی کلی سمیان یدبی وقت گنا و کهلن سلمی وقت بسوپا مکالمه بچین خدای رسالت بو لب چکچین و من الصالحین دونا عیسی فیقو صالحین کنی چون این صالح یعنی اصلاح جامعه چوکن بشر اصلاح بکن فساد یعنی نجات کن ادوین جناب مریم فیقو الملائک سغز بشارت یعنی دی صفات بی مولود بی رگسکت تن مچیک مریم طاهرس ملائک لجواب کسلمز قالت رب انا یکون لی ولدون خدایا قالت ربی یعنی مریم از کسان ربی ناس هونه شبه انا یکون لی ولد نا بوچی چی بسه شزده چچین تمشین ولم یمسسنی بشر و حال اینکی نا بشر نگیم با ملاقات مشاید یعنی ناس رسمان دیزوها مثلا بشر از بازوها بخصون مباید خوب دیو دنیا یانو گافچی ولادت چنا اتا امیک نیسکر گوشین مثلا خدای ذات بس کسال مورد قال كذلك یریس برودیا ترکوین یاران بشر نموماستا دزلوز مشاید صحیح لكن كذلك الله يخلق ما يشاء وقال كذلك الله قال دیا ترکو کی كذلك الله خدای فیقوز یاران یری الرحیم یانو یخلق ما یشاء کلی اراده تعلق سنکنون خلق بچین یعنی عیسی فیقو اب مت په خلق باز آدم ابوین مت په خلق باز خدای اراده تعلق چانا دی لسبو آسان این
çayut pinyen mayut bilaşık in Xudas halak bacin yaradi mevlud bu şezde bacin قال كذلك الله يتر bu inki Xuda zat buz يخلق ما يشاء يترك يري رحم خلق بچين کی خدای ذات پر اراده تعلق شدن خلق بچين یعنی عیسی خلق بچين اذا قضى امرا نامسا خدای حکم نه اراده تعلق شد شی چی کا خود شی پی کا اراده الهی تعلق شانا فانما يقول له خدا د شی پلا ارادی ذریعه بدون لفظه ارادی ذریعه کران دی تر پوچچین ضربتی دشه بخاری در تحقق و وجود اونچین کن فیکون معنی کن فیکون و یعلمه الكتاب والحکمت خدای ذات پس دی مولود بلا دی عیسی فیقلا یعلمه الكتاب خداز موسالا عیسالا تمام کتاب علوم شزده بچین تعلیم تانسه والحکمه خداز عیسی ابن مریم میفقلا حکمت کنگامه شزده بچین علوم خاص حکمت دینی شرایع احکام دینگامه و دونه و التورات والانجیل علم تورات نه علم انجیل عیسی شزده بچین تورات موسی ابن عمران کتاب ده علوم کنگامه عیسی شزده بچین والانجیل بنو کلی کا نازل سونخانه کتاب دونه و رسولا الى بنی اسرائیل خدا از دی مولود کو رسالت مقام بکا مبعوث با رسالت بسه تانچه این طائفه بنی اسرائیل کونی طرف لا بنی اسرائیل پاسن الله موسی مبعوث سون دیر گرنا عیسی البته جناب عیسی اولو العزم این تمام جهان دیا وقت بیان رسول این اولو العزم لیکن بنی اسرائیل مین کو دی فرید اینکی هم یعنی مفسرین کسل مولد بارز فردین کنین انی قد جئتکم بآیت من ربکم عیسی اسپرو حکایت دی انی بگنا خداز عیسی طرف نه عیسی اسپرو حکایت ازستی کسل مولد عیسی کسل مولد نه جئتکم بآیت نکن تن بنی اسرائیل بون طرف لیونست معجزه ندیسه بآیت بی معجزات کتون عظیم معجزات آیتین یعنی چوغو عظیم معجزات ندیسه دوم من ربکم کنتان سوان اشی پیشوردنیون سے این نید معجزان لتفسیر تندون چکچین انی اخلق لکم ناز کنتان علی نبوت کو ثابت به من معجزه چک دیو بید ناز کنتی فریز اخلق لکم کنتان ازوگ لقبی که چو ستانت من الطير کلاق چیا من الطین کلاق یعنی کلاق چکشون سدولا که هاتی الطير پرندی شکلی که چو سننگاز بیلا روح تنگد خدای اجازی که فانفخ فیه ناز در نفخ روح بید بانا فیکونو طیران یو طیر دنچین باذن الله خدای اجازه ارادی که پس حقیقتی که گا انبیاء چیز معجزه بنا حقیقتی که دی معجزه و دیگه تحقق شاید بی اراده بو خدای اراده این اما خداوند متعال دی اراده الهی بودی نبی لغی که ظاهر شجوگه دیو این مراد دیو این لحاظا باذن الله کسن موج دیو معجزه چی دونه و ابرئ الاگمه اگمه چی ازش چین اگمه مادرزاد اماس کیلوک سیگانوک بالکل نگاته حفیظ زر یعنی من میگ من امید پا دیردون بدوی دیرسوی چهارکل سوقت کختی قیاد میگی من مال قرآن امید پا اولول اگمه زرچی دولا یعنی الاشی من امید چیه الاز میگ اگر یوت کتو تیمیگی اونزون نکو طبیب چیسمن چی تانس اطاقانو میگ بو من خلقت یعنی لدن امید نا طبیب میگ چوانگنده دنیا ممید دولا الاشین یا معجزه چی دوین خارق العاده چی کی حفیظ من میگ متکن لنگاز میگ فینجین و دی میگ فینچاس بسنگاز خدای اراده نه ازینی که فینجین پس خداوند عالم از کلی دی قدرت بودی پیغمبر پی لغی کدی معجزه بودول چوکسه اینسو پیغمبر پلا تصدیق مینا شان کسل مولد و ابرئ الاگمه هنگاز بری بسه دوت چوگت اگمه اده میگ متکنون لمیگ تغل و الابراسه بیرسیده بیمار یعنی میداد بینات
شفرتو ادون گاما از علاج بید و احی الموتا سوشی زیود نشکن لنگت سنگت دی معجزه کنی لغایت دون گاما از خدای اذن ارادی که بسین بیرن الله بسین دون سا یعنی خود عیسی کرز مستقل بسین خدای اجازه اذنی که بسین خدای اراده بو عیسی فیق بیلغ گردول جوسین خدا ظاهر چه جوسین و دون ین معجزه چی و انبئکم از خبر دانت کنتا بما تأکلون و ما تدخرون یعنی ده چی پاگایت پی چیزون گامی خبر دانت حتی کنتز چیزت چی مزه ذخیره بس کنتز جخص زرکن گامی دیسیرون گاما کرول خبر دانت نینو از خبر دانتین و انبئکم از کنتا خبر دانت بما تأکلون ده چیزات کنتز زنیت کنون دیوز زره و ما تدخرون کنتز ذخیره بس جمع بس کنون فی بیوتکم کنتی نمونیان دیو جمع بس جوزره دی غیب انگامی دی اسرار انگامی نا خبر یا دو خبر تامنی دیو معجزه چی معجزه کچی دیانستیست ان فی ذلک لآیت لکم ان کنتم مؤمنین دی معجزه روشن انگاما تون من دیو آیت نا نشانه ان کنتا ما صادقانه پیغمبر انزره و خداوند عالم توحیدی طرف لنگا دعوت تانچ گزره دی آیه پتون مرگم نه ان کنتم مؤمنین کنتا اگر ایمان کنین نه جو کافی این کنتی که حجت تمام سوسین ایمان شما باشین یعنی سامت معجزه است یم عیسی فیق بچی کسل مولد و مصدقا لما بین یدی ما جناب عیسی تصدیق بچ از این دیچینی دون لکن من التورات موسی بن عمران فیقوی تورات یا کانون گامان است تصدیق بچ از این دو کتب آسمانی دی تورات حقیقی بین منحرفین انحراف کنی دی غلط بودی من دی این زرنگ است ترانچین تصدیق بچ از این موسی کتاب بکن و احل لکم بعض الذی حرم علیکم دون عیسی دین کو ناسخ این ناسخ این من اسناپا دین پیون کنه حکم کچی بدل چارگینچا بدل بانگینچا یعنی ای حکم بی بدل یا حکم چتا مینچا ناسخ دول ضرورت ده سانا احل لکم دنیا چیگین توراتی مطابق کنتا چیز کچی حرام بازویت بین مثلا زر بچه پانچ شطوری گوش سخصون یا مصبت جا نیازون و سخصون ودون چیزا کچی دی عیسی شریعت پوز حلال بچین شانا اسنابس حکم به نسخ شده دی پیغمبر قول العظم صاحب شریعت این مدیوز ای پیغمبری شریعت میان کنه احکام به نسخ بانگیندن مثل اینکه نتی پیغمبری شریعت بس تمام انبیاء ما سبق کامی شریعتی ده احکامی شریعت و نیان تغییر و نسخ ایجاد بس نسخ بس یعنی یان سوما کنجو شانا کسر مولد و احل لکم کنتا حلال باید بین بعض الذی ده بعض چیزات که حرم علیکم کنتا حرام این منادویان از حلال باید بین دی شریعت اللہ یقص که عیسی شریعت بینام و جئتکم بی آیت من ربکم نا یونست آیه و معجزات چکره کنتا سبحان اشی پیشی دیگنا دی معجزات دی کتاب دی شرائعون کره پس لی قوم کن فاتقوا الله کنتان خدای ذات لجیک شی خدا لجیک سنا و اطیعونی عیسی تمین یادوچیا عیسی رسول الهی منا می تمین کو خدای تمین سوزین عزیز بسرو بانا شریعت گرول من کنتان لم تبچین یم کسال چی عیسی کسال مولد ان الله ربی و ربکم ذات خداوند متعال فیق و هم نلدن چکن نا تربیتن کنین و هم کنتان دن چوسه کنتان سکن سرونکن تربیتن کن تو این پس فعبدوه کنتر دی خدا پول خالصانه چوسی یعنی یونده کنتس برا مزشی هذا صراط مستقیم کنه لمپو دیانو انگاو دی توحیدی لمپو خالصانه خدا لعبادت باد پو دی توحیدی لمپو دیو صراط مستقیم جریان تو چیزوں دکھتے فلما احس عیسی منهم الكفر دیو چیز معجزات ستانسپیرگیب نا دی
دی بنی اسرائیل قوم کنیکنا محسوس احسالا یعنی احساس دی احساس و بس کوینس حق دعوال قبول بچه منتو بلکه بنی اسرائیل پونیز درن مکر نحیله به کوشش یعنی ایسا شهید به منه چانه ایسا حسون پتاسون منهم دی بنی اسرائیل کونی کنه ایمان بدل کفر بو هم گستاخی و کفر بچن تو ضرب و پتا چانه ایسا فقط اعلان تاست کسرموز قال ایساس کسرموز من انصاری الله نا ایسالا روز بکنجیک سویت خدای مینه خدای دیدین بلا روز خدای پیغمبر بلا روز چانه نصرت سوندین الله سوان قال الحواریون دزن جواب تنکن حواری سغمین حواری عدد کو منگا جونیز کجیرسی سیوت سورا تاریخ حواری ماده حورا یعنی ماده حورا اصل لغت هم به معنی بیاد صاف کرپوشه چیزی مثل نور صاف چند دزنیس حواریون لحواری چیزی چونکه حواریون دی نفوس پاک ہوتے کوئی عمل پاک کوئی نفوس قلوب نورانی ایمان نوری کا گاں سے نورانیت پاک بنا خان لقب تبسین حواری زی دی روشن سون چانا حواری دیگن زلین چوده حورا یعنی نا حواری چوده قال الحواریون دی توینت لیغمو سنين نور إيمان جاكان سيدخني دي داق من مدخني دي أفراد حواريون نيس جواب تنسخين زس نحن أنصار الله نچن خدا لروز بکنم نچن روز بکن خدا یعنی خدای پیغمبر بل روز بکن خدا لروز خدای دین بل روز بنا خدا لروز قرآن من دوگه ان تنصر الله ينصركم ويثبت أقدامكم زد نچن خدا لروز بکن آمنا بالله نچز خدایی که چزلون نیم با تصدیق واسه ایمان چونسه واشهد بأننا مسلمون یا عیسی یران شاهد گوادو نچن مسلمان این میگه شهادت پس نیون نکته تو هر پیغمبر کلی امت بگه شاهدین امت از بس بالله سنی که قیام الله شاهد تنگ دیا پیغمبر پرد دیا امام پرد لہذا رسول اعظم سایر ائمه شهود این امتی کا نورو بکن نورو باز غنی بکن غنی بزد شهود لہذا دیان دوگان بنی اسرائیل بی باریان حواریون ایسال خطابت فشهد وشهد یران شاهد و گواهی دوست گواهتون بیاننا مچن مسلمون مسلمان یعنی تسلیم حق شکن مسلمان انزره اللهم صل على محمد و آل محمد